سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با فشار خون، علل فشار خون و اینکه آیا فشار خون قابل درمان هست و چه کارهایی رو برای کنترل آن میتونیم انجام بدیم و چه مواد غذایی و داروهای طبیعی و گیاهان طبیعی برای برطرف کردن فشار خون مورد استفاده قرار میگیره رو براتون ویدیویی رو تهیه کردیم که امیدواریم مورد استفادهتون قرار بگیره. لایک اون رو به اشتراک بذارید و همینطور عضو کانال ما بشید. پزشکان فشار خون رو قاتل خاموش نامیدند چون که بی سر و صدا پیشرفت میکنه و وضعیت شخص رو به جاهای باریک میکشونه و همینطور عوارض جدی در بدن ایجاد میکنه. عوارضی مانند سکته قلبی، سکته مغزی، نارسایی قلبی، نارسایی کلیوی، آنوریسم یا اتساع عروقی و همچنین تخریب شبکیه چشم. به همین دلیل است که بیماری فشار خون بی سر صدا و آهسته در شخص ایجاد میشه. همینطور بیماری شایعی است که اگه زود به تشخیص و درمان برسه کاملا در مشت شماست و اگه بگذارید کار از کار بگذره شما در مشت او خواهید بود. در واقع فشار خون یعنی فشاری که از طرف خون بر سطح داخلی رگ‌های بدن وارد میشه. اما وقتی میگوییم کسی فشار خون داره یا به بیماری فشار خون مبتلاست منظورمون چیز دیگری است. در این حالت منظورمون اینه که شخص مزبور دچار افزایش فشار خون شریانی شده است. دلیل فشار خون در 90 تا 95% از افراد مشخص نیست و هیچ علت قطعی و شناخته شده‌ای برای ابتلا به فشار خون وجود نداره. اما محققان موفق شدند که علت 5 تا 10% از فشار خونها رو ثابت بکنند. در این موارد مشکل از یک بیماری زمینه‌ای است مثل بیماری‌های کلیوی، تومورهای غده فوق کلیوی، بیماری‌های مادرزادی قلب شروع میشه. اما از کجا بفهمیم فشار خونمون بالا رفته یا نه؟ متاسفانه این بیماری هیچ علائم خاصی نداره و این همون چیزی است که فشار خون رو به یک قاتل آرام و بی سر و صدا تبدیل میکنه. تنها تعداد اندکی از مبتلایان ممکنه در همان مراحل اولیه بیماری دچار سردرد، سرگیجه یا خون دماغ بشن، اما در بیشتر موارد این علائم وقتی ایجاد میشه که فشار خون حسابی بالا رفته و کار به جاهای باریک کشیده. اما علائم عمومی فشار خون عبارتند از سردرد و سرگیجه، تاری دید، خون دماغ، احساس درد در قفسه سینه، نامنظمی ضربان قلب یا آریتمی، تنگی نفس، خستگی زودرس و ورم پا می باشد. اما فشار خون تحت تاثیر چه عواملی است؟ اولی سن هست. با افزایش سن خطر بروز فشار خون بیشتر میشه. افزایش فشار خون در اوایل میانسالی در بین مردان بیشتره، اما زنان بعد از یائسگی بیشتر در معرض این بیماری ها هستند. مورد بعدی نژاد هست. این بیماری در سیاه‌پوستا شایع تره و معمولا در سن پایینتری هم بروز میکنه و عوارضش هم بیشتر و شدیدتره. مورد بعدی سابقه خانوادگی است. آنهایی که یک یا چند نفر از اعضای خانوادهشون به این بیماری دچار هستند احتمالاً ابتلای خودشون هم به فشار خون بیشتر خواهد بود. مورد بعدی اضافه وزنه. هرچه وزنتون بیشتر باشد به این بیماری نزدیکتر میشوید. کم تحرکی. هرچه کم تحرکتر باشید تعداد ضربان‌های قلبتون کمتر خواهد بود و هرچه تعداد ضربان‌های قلبتون کمتر باشه انقباضات قلبیتون شدیدتره و این نیروی وارده بر رگ‌هایتون را افزایش میده و طبیعتاً فشار خون رو بالا میبره. مورد بعدی استعمال دخانیات و الکل. مواد شیمیایی داخل تنباکو به دیواره شریان‌ها آسیب میزنن و اونها رو تنگ میکنن و هرچه قطر رگ‌ها کمتر شه فشار خون بیشتر میشه. الکل نیز میتونه به قلب آسیب برسونه و باعث افزایش فشار خون بشه. مورد بعدی مصرف بیش از اندازه سدیمه. وقتی از سدیم صحبت میکنیم در واقع از نمک طعام صحبت میکنیم که باعث میشه کلیه ها آب کمتری دفع کنند و به این ترتیب مایع زیادی در بدن جمع میشه. این احتباس آب باعث افزایش حجم خون و در نتیجه مصرف کمتر پتاسیمه.
در بدن ما تعادلی بین سدیم و پتاسیم برقراره که اگه یکی بالا بره دیگری پایین میاد. یعنی اگه میزان پتاسیم بدن شما پایین بیاد، میزان سدیم خونتان دچار افزایش میشه و این یعنی شما در خطر فشار خون هستید. مورد بعدی استرس هست. استرس باعث افزایش موقت اما شدید فشار خون میشه. همینطور کلسترول بالا، بیماری دیابت، بعضی بیماری های کلیوی، حاملگی و وقفه تنفسی حین خواب از عواملی هستند که میتونن احتمال بروز فشار خون رو بیشتر کنند. اما مهمترین عوارض فشار خون بالا چیه؟ آسیب‌ها به مغز هست، سکته مغزی که ناشی از افزایش ناگهانی و شدید خون هستش، احساس گیجی و کاهش سطح هوشیاری مثل سردرد و تشنج، همینطور افزایش قند خونه. مورد بعدی قلب هست که با خودش سکته قلبی و آسیب قلبی رو همراه داره که ناشی از افزایش تدریجی و مدام فشار خون و نارسایی قلب. همینطور آسیب کلیه هست. آسیب کلیوی ناشی از افزایش تدریجی و مداوم فشار خون، آسیب‌های نارسایی مزمن کلیه رو به همراه خواهد داشت. باید دو نکته مهم رو مد نظر داشته باشیم. اول اینکه بعد از 50 سالگی عدد فشار سیستولیک مهمتره، چون در این سنین رایج ترین نوع فشار خون همان نوعی است که در آن فشار خون سیستولیک افزایش پیدا میکنه اما فشار دیاستولیک طبیعی باقی میمانه. دوم، افرادی که فشار خونشون در مرحله آستانه است، تقریباً 1 نفر از هر 3 نفرشان در سنین بین 35 تا 64 سالگی و 1 نفر از هر 2 نفرشان در سن بالای 65 سالگی به فشار خون دچار میشن. اما بعد از افزایش فشار خون چه خطری در کمین ماست؟ اگه فشار خون وارده بر دیواره داخلی شریان ها زیاد بشه، شریان ها دچار آسیب میشن و به دنبال آن عضو مربوطه آسیب میبینه. افزایش فشار وارده بر شریان ها باعث سفت و سخت شدن دیواره اونها میشه و این که در زبان عامیانه به آن تصلب شرايين یا سخت شدن رگ ها میگویند. تصلب شرايين به مرور زمین ساز حمله قلبی و دیگر مشکلات عروقی خواهد بود. همچنین ممکنه رگ متسع شود و باد کند که به این حالت آنوریسم میگویند. درگیری رگ‌های مغز در اثر افزایش فشار خون نیز میتونه باعث بروز سکته مغزی بشه. همینطور ضعیف و باریک شدن عروق کلیوی نارسایی کلیه را در پی خواهد داشت و ضخامت، باریکی و پارگی عروق در شبکه چشم هم باعث کاهش یا فقدان بینایی میشه. نارسایی قلبی نیز یکی دیگر از عوارض بلند مدت افزایش فشار خونه. وقتی قلب مجبور باشه عمل تلمبه کردن خون رو در برابر فشار بالاتری انجام بده، به تدریج ضخیم میشه و در دراز مدت توانایی تلمبه کردن خون رو از دست میده و دچار نارسایی میشه. فشار خون بالا میتونه سوخت ساز بدن رو دچار مشکل بکنه و بر فرایندهای تفکر، حافظه و یادگیری هم تأثیر بگذاره. اختلال شناختی و زوال عقل نیز بین بیماران مبتلا به فشار خون بیشتر از سایرینه. اما از دست خودمان چه کمکی برمی آید؟ مصرف دارو نه تنها بخشی از درمان بیماری فشار خونه، بلکه باعث میشه سبک و سیاق زندگیتون رو هم تغییر بدید. متاسفانه فشار خون از آن بیماریایی نیست که بتوانید یک بار آن را درمان کنید و بعد با خیال آسوده پی کارتان بروید. این بیماری تا آخر عمر نیاز به مراقبت و توجه داره. برای اینکه فشار خونتون رو برای همیشه تحت کنترل داشته باشید، باید به توصیه‌های زیر عمل کنید. تغذیه سالم و رسیدن به وزن ایدئاله. باید به یک برنامه غذایی هدفدار و مخصوص بیماران فشار خون رو بیارید. این رویکرد غذایی روی مصرف میوه، سبزی، حبوبات و مواد غذایی سبوسدار و لبنیات کم چرب تاکید داره. همینطور مصرف پتاسیم رو هم باید بیشتر کنید. در مقابل مصرف چربی به خصوص از نوع اشباع شده و میزان دریافتی سدیم هم باید شدیداً کنترل و محدود شه.
اگه اضافه وزن داشته باشید باید وزنتون رو هم کم کنید. به اندازه 2 کیلوگرم هم اثر فوق‌العاده‌ای بر فشار خونتان خواهد داشت. همینطور ورزش هم فراموش نکنید. مورد بعدی این است که از استرستون بکاهید. بیش از اندازه کار نکنید، فکرهای منفی و مزاحم رو دور بریزید. سعی کنید روابط دوستانه خود رو با دیگران گسترش بدید و صبور و خوشبین باشید. خواب کافی رو هم فراموش نکنید. تو اونجا که میتونید اضطراب رو از خودتون دور کنید. همینطور یاد بگیرید که آرام و عمیق تنفس کنید. این کار اثر چشمگیری بر فشار خونتان خواهد داشت. فشار خونتون رو در خانه اندازه بگیرید. این کار باید طبق یک روال ثابت انجام بشه. اندازه‌گیری فشار خون در خانه این حسن رو داره که فشار اندازه‌گیری شده به اندازه واقعی بسیار نزدیکه و تحت استرس و خستگی افزایش نیفته. این کار به شما و پزشکتون کمک میکنه تا به میزان اثر بخشی دارو و عوارض احتمالی آگاهی پیدا کنید. اگر از دارو استفاده میکنید سعی کنید دارو را طبق دستور و رأس ساعت مقرر مصرف کنید. اگر عوارض دارو یا هزینه‌های تأمین آن آزاردهنده است، اقدام به قطع خودسرانه یا تغییر دارو نکنید. این کار باید با نظر پزشک انجام بشه. همینطور برخی مواد غذایی میتونه به طور طبیعی فشار خون رو پایین بیاره. از آن جمله کرفس، پیاز، سیر، شنبلیله، چای سبز، خرما، گلابی، زیتون و برگ زیتون، تره فرنگی، سویا، گوجه فرنگی، گرپ فروت و لیمو ترش از این جمله هستند. مصرف این مواد اصلا به معنی قطع درمان دارویی نیست. بد نیست برای مصرف اونها نظر پزشک خودتون هم جویا بشید. به خصوص در رابطه با گرپ فروت چون این میوه میتونه غلظت برخی داروهای فشار خون رو بالا ببره و عوارض جانبی اونها رو تشدید بکنه. همینطور تامین پتاسیم بدن برای بیماران مبتلا به فشار خون ضروریه. موز، آناناس، زردآلو، انجیر، گرپ فروت، هلو، انگور، آلو، سیب زمینی، سیر، بروکلی، کدو سبز، قارچ، گوجه فرنگی، انواع سبزی و حبوبات از منابع خوب پتاسیم هستند. همینطور هم مصرف مواد زیر خودداری کنید، مثل خوردن سوسیس، کالباس، کنسرو گوشت، انواع برگرها و سایر فرآورده‌های گوشتی، سبزی‌های کنسرو شده در آب نمک، زیتون شور، چیپس و سایر تنقلات شور، ماهی دودی یا کنسرو شده، سوپ و کنسروهای آماده، عصاره‌های گوشت و بسیار دیگری از مواد غذایی فرآوردی شده حاوی مقادیر بالای نمک هستند و باید مصرفشون رو محدود کنید. همینطور محصولات لبنی مانند شیر، ماست، پنیر کلسیم فراوانی دارند. ویتامین‌های متنوعی هم در اونها وجود داره، اما باید سراغ انواع کم چرب اونها برید. همینطور حبوبات سرشار از فیبرهای محلول در آب هستن و استفاده از اونها میتونه به کاهش فشار خون کمک کنه. در بین انواع گوشت‌ها ماهی بهترین انتخابه. چربی‌های ماهی نه تنها موجب عوارض قلبی و عروق نمیشن، بلکه به سلامت قلب و عروق کمک میکنند. همینطور نوشیدنی‌های حاوی کافئین از قبیل قهوه، چای و نوشابه‌های کولادار سبب افزایش فشار خون میشن و باید در حد اعتدال مصرف شن. به جای اونها از انواع چایی و دم کرده های گیاهی یا دوغ کم نمک استفاده کنید. همینطور کره، خامه، سس مارگارین، دنبه، چربی های هیدروژنه و روغن های جامد رو از برنامه غذاییتون حذف کنید. به جای اونها از روغن زیتون یا دیگر انواع روغن‌های گیاهی مایع و روغن ماهی استفاده کنید. همینطور مغزها و دانه‌های گیاهی مثل مغز گردو رو وارد برنامه غذایی خودتون کنید. دوستان از شما تشکر می‌کنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو با دیگران هم به اشتراک بگذارید، عضو کانال ما بشید و همینطور فراموش نکنید از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن کنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.